بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفی و سلام علی عباده الذین اصطفی. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما حاضر هستم. ما همچنین در مورد آداب اخوت و برادری صحبت میکنیم و رسیدیم به هفتمین ادب یا آداب اخوت و برادری. از دیگر آداب اخوت و برادری وجه بشوش است، یعنی انسان خنده‌رو باشه، با روی خوش با برادر مسلمانش برخورد بکنه. این بهش میگن بشاشة الوجه، یعنی خنده‌رو، با خنده، با لبخند با برادر مسلمانش مقابله بکنه و برخورد بکنه. انسان همیشه دقت بکنه وقتی که با برادر مسلمانش در حالا کوچه، بازار، خونه، هر جا که باشه، وقتی که برخورد میکنه، به مجردی که به هم رسیدن سلام علیکم، با خنده، با لبخند، با چهره باز انسان با برادر مسلمانش برخورد بکنه. بعضی وقتا هست که انسان وقتی که به یه دوست قدیمی برخورد میکنه، به یه آشنا برخورد میکنه، باهاش سلام علیکی میکنه یا سلامش میکنه، اصلا اون طرف مقابل ممکن اصلا توجهی نکنه، بی‌اعتنایی بکنه، حالا از روی تکبر، از روی حالا اینکه من بزرگترم، یا از اینکه من ثروتمندترم یا مقام و منزلت بالاتری دارم، توجه نمیکنه به طرف مقابل و حتی جواب سلامش را هم نمیده. و اگر حالا ببینه که طرف مقابلش داره میاد، ممکنه راهش رو کج بکنه و خلاصه از طرف مقابل فرار بکنه و با طرف مقابل روبرو نشه. این خیلی بد است و ظاهره خوبی نیست برای انسان مسلمان. پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما امر کرده که ما بشوش باشیم، چهرهمون باز باشه، چهرهمون خندان باشه، با لبخند با برادر مسلمانمون مقابله بکنیم. و وقتی که به برادر مسلمانمون میرسیم، سلام علیک اول پرسی میکنیم، خنده رو باشیم، لبخند رو لبانمون باشه تا طرف مقابل احساس خوبی بهش دست بده. و این امروزه از نظر روانپزشکی هم و روان درمانی هم این ثابت شده که انسان وقتی که یکی باهاش برخورد میکنه و مثبت اندیش هست و با لبخند و با شادی، با چهره باز با او برخورد میکنه، این طرف به انسان نیرو میده، باعث میشه که شما نیرو بگیرید، نیروی مثبت بگیرید. ولی اگر برخورد بدی با شما داشته باشه، این در به حساب ذهن شما، در رفتار شما، در کردار شما تأثیر بسیار بد و منفی میذاره که همیشه این برخورد در ذهن شما ماندگار هست و همیشه جلو نظرتون میاد و این یادآوری که همیشه بهتون میشه، یک دلخوری و یک ناراحتی برای شما ایجاد میکنه. به خلاف وقتی که شما با کسی با لبخند، با خوشرویی برخورد میکنید، هر وقت شما یادتون میاد، این باعث میشه به شما نیرو ببخشه، شما رو شاد نگه داره و مثبت اندیش باشید. پس این مسئله بسیار مهم است. اسلام یعنی تأکید کرده اکیداً. و باز حدیثی داریم از ابوذر رضی الله عنه که میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند به من و گفتن و فرمایش رسول خدا این گونه است که لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقا اخاک بوجه طلق. میگه از کار معروف و کار خیر هیچ چیزی شما تحقیر نکن و کم مشمار. یعنی کار خوب، هر نمونه از کارهای خوب باشه، شما او رو کم نشمار، دست کم نگیر، حقیر رو کم مپندار.
ولو ان تلقا اخاک بوجه طلق، ولو اینکه شما با برادر مسلمانت با روی خوش و با روی خندان برخورد بکنی، با لبخند برخورد بکنی. ولو ان تلقا اخاک بوجه طلق، یعنی با صورتی خندان، با صورتی شاد و متبسم و مبتسم. این در انسان تاثیر عجیبی میذاره. وقتی شما مثلا برادر مسلمانت مقابلت هست و میاد با هم برخورد میکنید، سلام علیکم، حال شما خوبه، سلامتید، خانواده خوبن، با لبخند، با کلام زیبا، سخن زیبا، اصلا به انسان نیرو میبخشه. چقدر انسان شاد میشه وقتی که این گونه انسان همدیگر رو ملاقات بکنه. ولی در قبال شما نگاه کنید، یکی میبینید سلام علیکم با چهره‌ای در هم کشیده، علیکم السلام، انگاه که یکی خودتون یا 10 تا خودتون یکی به اون دادید. یعنی اصلا یه عجیب، انگار که طلبکار هست، انگار هیزم تر بهش فروختید. یعنی فقط ممکنه منتظره که شما رو بزنه دیگه. اصلا یه برخورد بسیار بد با انسان میکنن که حتی ممکنه از مقابل شما ردم بشه، شما سلام علیکم جواب سلام شما هم رد نده، اصلا توجهی هم به شما نمیکنه. این گونه برخورد بسیار بد هست برای انسان مسلمان. دستور اسلام اینه که با هم انسان به خوبی باید برخورد بکنه، با هم دیگر سلام علیک داشته باشه، به هم دیگر سلام بکنه، با لبخند هم دیگر رو ملاقات بکنه. این گونه باید باشه. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که انسان سعی بکنه کمک حال برادر مسلمانش باشه برای برآورده کردن کارهاش و نیازهاش. چون انجام دادن کارهای مسلمانان و برادر مسلمانت باعث ازدیاد محبت میشه. شما برادر مسلمانیتون کاری داره، نیازی داره، از دست شما ساخته است، شما میتونید این کار او رو برآورده بکنید یا اینکه نیاز او رو برطرف بکنید. اینجاست که شما براش این کار انجام میدید. اصلا دنیا این گونه است، روزی شما محتاج هستید، روزی اون محتاجه. امروز شما توانایی دارید، فردا اون توانایی داره. هر کسی به هر نمونه ای. دنیا بی یک روال نمیمونه. شما اگر امروز بی نیازید ممکنه فردا نیازمند بشید. شما اگر امروز نیازمندید ممکنه فردا بی نیاز بشید. خیلی از افراد بودند که ثروتمند بودند، دارا بودند، ولی الان ندار هستند. خیلی از افراد بودند که ندار بودند، بیچاره بودند، درمانده بودند، ولی الان دارا هستند، قدرتمند هستند. پس بخشیدن و قدرت گرفتن و دارا بودن به دست خود انسان نیست، به امر الهی است. تؤتی الملک من تشاء. خداونده که این ملک رو، حالا پادشاهی باشه، ثروت باشه، هرچی میده. تؤتی الملک من تشاء و تنزع الملک ممن تشاء. به هر که میخوای پادشاهی میده، از هر که میخوای بگیری. و تعز من تشاء و تذل من تشاء. عزت میدی هر که رو بخوای، ذلت میدی هر که رو بخوای. امروزه دیگه ما ظاهر و آشکارا دیدیم. شخص حاکم است، رئیس جمهور است، کشوری زیر دستشه، به یک شبه تاج و تختش همه چی از دست میده. و شخصی هم ممکنه بیابانگرده، بدبخت، یک مرتبه میرسه به چی؟ به حکومت، به ثروت. پس انسان همیشه باید مد نظر داشته باشه، اگر شما امروز قدرت دارید و توانایی دارید، از این قدرت و توانایی برای برطرف کردن نیازمندان و دوستان و برادران مسلمانت
و اقوام و خویشان به کار بگیر. واقعا اگر نیازمندت به اونها کمک کن، حوائج اونها، نیاز اونها رو برطرف کن. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند المسلم اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان هست. لا یظلمه، هرگز انسان مسلمان برادر مسلمان به برادر ظلم نمیکنه. ولا یسلمه، و هرگز او رو تسلیم دشمن نمیکنه. و من کان فی حاجت اخیه کان الله فی حاجته، هر کس که به دنبال برطرف کردن نیاز برادرش باشه کان الله فی حاجته، خداوند هم نیاز او رو برطرف میکنه. و من فرج عن مسلم کربة فرج الله عن کربة من کربات یوم القیامه، و هر کسی که از برادر مسلمانش سختی و مشکلی رو دفع کرد و برطرف کرد، خداوند مشکلی از مشکلات فردای قیامت را از او دفع می کند. و من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه، و هر کسی که در دنیا انسان مسلمانی را ستر بکنه و بپوشاند، یعنی خطا و گناهی او را بپوشاند، ستره الله یوم القیامه، خداوند در فردای قیامت او را ستر میکنه، در مقابل خلائق او را رسوا نمیکنه. نگاه کنید، خیلی مهمه این امر، بسیار مهمه. چند چیز پیامبر دستور دادند. اولا برطرف کردن نیازمندی های برادر مسلمان. اگر این برادر مسلمان برادر تنید باشه، از اقوام و خویشان باشه که اولاتر و بهتر، اگر از مسلمانان باشه که باز اینم خوبه. اولا برطرف کردن نیازمندی ها و احتیاجات برادر مسلمانت. دوما مشکلات و سختی هایی که انسان ممکنه درگیرش میشه. افرادی هستند که واقعا در دنیا، در زندگی سختی هایی متحمل میشند، گرفتاری هایی متحمل میشند، درگیر بعضی چیزا میشن که واقعا سخت دشواره براشون. خدای ناکرده انسان هست، ثروتمند، داراست، وضعش هم خوبه، به یک باره وضعیتش دگرگون میشه، ورشکست میشه، شکست میخوره در تجارتش، مالش رو از دست میده. خب این گونه افراد وقتی که در این کربه و این سختی واقع میشن، یا خدای ناکرده به ناگاه میبینی که دچار امراض خطرناک میشن که هزینه‌های سنگین در بر داره، نمیتونه، راه چاره‌ای نداره، نمیتونه به کجا بره. ما یا هر انسان مسلمانی که همسایه‌اش هست یا دوستش هست یا او رو میشناسه، وقتی که مشکل او رو ببینه و برای رفع مشکل او تلاش بکنه، دقت بکنه و اقدام بکنه، خب این اقدام او برای رفع مشکل او و سختی او باعث میشه که خداوند سختی از سختی های فردای قیامت از او دفع بکنه. همچنین ستر کردن انسان های مسلمان. امروزه بسیار از ماها مثلا میبینیم، افرادی رو میبینیم که ممکن مرتکب گناه میشن، مرتکب خطا میشن، مرتکب اشتباه میشن. خب این اشتباهات، این گناهان، این خطاهایی که ما میبینیم، خب اگر انسان فوراً بره این شخص رو رسوا بکنه، همه جا رو پر بکنه که بله فلانی من دیدم این کار کرد، این خیلی بده. اسلام میگه اینو ستر کن، بپوشون. حتی بدترین گناهان شما میبینید، بدترین گناه که باشه، شما نباید انسان مسلمان رو رسوا بکنید، ستر کنید، بپوشونید. این ستر شما، این پوشاندن شما، این خطای این شخص رو در دنیا
باعث میشه که خداوند شما رو در فردای قیامت ستر بکنه و بپوشونه. ولی امروزه ما متاسفانه خلاف این عمل میکنیم. به مجردی که خطایی از کسی دیدیم فوراً این خطا همه جا پخش میشه. بله فلانی این کار کرد، فلانی من دیدم که این کار کرد، فلانی رو دیدم که سیگار میکشید، فلانی رو دیدم مشروب میخورد، فلانی رو دیدم که بله رفت فلانجا شاید زنا میکرد. حتی هم ممکنه به دروغ ما افراد رو متهم میکنیم و به زور اونها رو متهم میکنیم که در حقیقت ممکن اینگونه هم نباشه. پس هرگز ما نباید به ظاهر امر نگاه بکنیم. هرگز نباید ما به ظاهر امر نگاه بکنیم که به ظاهر حکم بکنیم، چون ممکنه در خفا چیزی باشه که ما ندونیم. پس به ظاهر حکم کردن هرگز درست نیست که انسان به ظواهر حکم بکنه. از دیگر خب یک حدیث دیگری ما داریم که باز رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند که احب الناس الی الله انفعهم للناس. میگه محبوب ترین مردم نزد خداوند پرمنفعت ترین برای مردم هست. انفعهم للناس، اونی که برای مردم با نفع‌تر است، این محبوب تر است نزد خدا. هر اون کس که برای مردم منفعتی داره نزد خداوند محبوب تره. هر کس منفعتش به مردم میرسه این نزد خدا محبوبه. احب الناس الی الله انفعهم للناس. محبوب ترین مردم نزد خدا با منفعت ترین اونها برای مردم هست. و احب الاعمال الی الله و احب الاعمال الی الله عز وجل سرور تدخله علی مسلم. سبحان الله. میگه و محبوب ترین کارها نزد خداوند خوشحالی است که شما بر یک انسان مسلمان وارد میکنید، باعث خوشحالی یک مسلمان میشید. این محبوب ترین عمل نزد خداونده. شما باعث خوشحالی یک انسان مسلمان بشید، کاری بکنید که یک انسان مسلمان خوشحال بشه، این محبوب ترین عمل است. از هزاران نماز و عبادت اینا بهتره. یک کاری که باعث بشه که شما خوشحالی رو در دل او ایجاد بکنید، او خوشحال بکنید. این محبوب ترین عمل نزد خداونده. خداوند نفرموده که اینجا رسول خدا صلی الله علیه و آله نفرموده که احب الاعمال الی الله الصلاة و الصوم و الزکات و الحج اینا. نه، پیامبر نفرموده که بهترین و محبوب ترین عمل نزد خدا نماز و روزه و حج و زکات و اینهاست. نه، فرموده که احب الاعمال الی الله عز وجل، محبوب ترین عمل نزد خداوند سرور، خوشحالی است که تدخله علی مسلم، که تو باعث میشه که برای یک انسان مسلمان وارد بشه این خوشحالی. او تکشف عنه کربه، یا اینکه شما سختی از او دفع بکنید. او تقضی عنه دینا، یا اینکه بدهکاریشو پرداخت بکنی. او تطرد عنه جوعا، یا اینکه گرسنگیشو برطرف بکنی. دقت کنید چند تا امر شد. اولین چی محبوب ترین عمل، اولا خوشحالی است که شما باعث میشید انسان مسلمان خوشحال بشه، کاری بکنید که باعث خوشحالی شخص مسلمان بشه. یا اینکه سختی از او دفع بکنید، یا اینکه بدهکاریشو پرداخت بکنید، یا اینکه گرسنگیشو برطرف بکنید. بعد رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند ولئن امشی مع اخ فی حاجة احب الی من ان اعتکف فی هذا المسجد، یعنی مسجد پیامبر صلی الله علیه و آله، شهرا. دقت کنید خیلی مهمه.
تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.